درود دوستان عزیزم، من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستین حال دلتون عالی باشه. دوستان عزیزم، امروز شما را آوردم به محله زیبای سعادت آباد. قبل از اینکه اطلاعات راجع به این محله و خیابون رو براتون بگم، بریم با هم سری بزنیم به پیتزا زند و داخل این پیتزا فروشی رو با هم دیگه ببینیم که خیلی معروفه و پیتزاش واقعا خوشمزه است. دوستان، سعادت آباد یکی از محله های شمال غرب شهر تهرانه. این منطقه در کوهپایه های جنوبی رشته کوه البرز و در منطقه 2 شهرداری تهران واقع شده. یکی از محله های شمالی تهرانه که دارای امکانات بسیار زیادی می باشد. همچنین به تازگی ایستگاه مترو کتاب، میدان کتاب هم در محله سعادت آباد افتتاح شده که قبلا با مترو میدان صنعت به این محله می اومدن و بعد به منطقه‌های مختلف سعادت آباد با تاکسی می رفتن. اون کوه ها رو می بینین؟ من باید از اینجا پیاده برم تا برسم به اون کوه ها و توی این مسیر اطلاعات راجع به سعادت آبادم بهتون میگم. پس برای اینکه خستگی پاهای من در بیاد، اون لایک قشنگه رو بزنید، کانالم هم سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم بزنید تا ویدیوی بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. همونطور که میبینین این محله مدرن و نوسازه. اکثر خیابون‌های اصلی و فرعی بزرگن و بر اساس اصول استاندارد شهری و به سبک مدرن طراحی و پیاده سازی شده است. چه شده است کتابی گفتم دوستان، ویژگی جذابی که باعث شده افراد زیادی خیلی علاقه‌مند بشن که توی این منطقه ملک بخرن، عدم وجود محدودیت ترافیکی راهنمایی و رانندگی تهرانه. در این محله ساختمان‌ها مدرن، نوساز و اغلب جوانن و عمر چندانی هم ندارن. تعداد شرکت‌های خصوصی و دولتی در این منطقه قابل توجه نیست. به خاطر همین آرامش بیشتری از لحاظ رفت آمد تو این منطقه هست. همچنین آب و هوای سعادت آباد رو می‌بینین، این ابرهای خوشگل رو می‌بینین که واقعا امروز منو قشنگ کرده. آب و هوای سعادت آباد به علت موقعیت جغرافیاییش خیلی خوب، مطلوب و عالیه. یه نکته جالب بگم در مورد گذشته این محله و اینکه چجوری این سعادت آباد تشکیل شده.
سعادت آباد متعلق به شاهزاده محمد جعفر میرزا قاجار بوده. در سال 1327 خورشیدی سید ضیاءالدین طباطبایی این ده رو که مخروبه و بدون هیچ کسی بوده که ساکن شده باشن اینجا، زمینهایش رو ریگزار بود، خریداری میکنه. 3 دنگ اونو به نام خود و 3 دنگ اونو به نام همسرش بتول عبده ثبت میکنه. آقایون یاد بگیرید. این کنار رو میبینین پارک سعادت، خیلی خوشگله که بعد تو ویدیوی بعدی براتون ارسال میکنم. این میدونم میدون کاجه که خیلی معروفه تو تهران و همه دوست دارن بیان میدون کاج سعادت آباد رو ببینن. یه گلدون خیلی خوشگل با نقش های اصیل ایرانی روش طراحی شده. خب بریم با هم بقیه داستان تشکیل سعادت آباد رو بهتون بگم. در شروع کار با استخدام آشنایان یزدی و کشاورزان که همه سید بودن، این ده را سعادت آباد نامگذاری میکنن که گندمکاری، یونجه کاری و پرورش خرگوش که توش بیشتر انجام میدادن. او با فروش گوشت خرگوش به مغازه‌های چهارراه استانبول و فروش پوست خرگوش و پشم آن برای تولید کلاه و پالتو به بازرگانان و به دست آوردن پول از این راه هرچه خرابه بوده اینجا رو آباد میکنه و به آب میرسونه. همراهی کارگران و مدیریت سید ضیاءالدین طباطبایی به این منطقه آبادانی میبخشه و با اضافه شدن کارگران غیر سید و تلفظ آسانتر سادات به سعادت تبدیل میشه. گندم مزارع سید ضیاءالدین سید ضیاءالدین طباطبایی تأمین کننده قلعه بسیاری از مناطق تهران میشه. این ایستگاه اتوبوس رو دیدین چه خوشگل بود، شبیه توستر بود. خلاصه انواع میوه های مرغوب اون زمان از باغ‌های سید ضیاءالدین طباطبایی در سعادت آباد تأمین می شده. او به پیشنهاد سر ریدر بولارد سفیر انگلستان در آن زمان به پرورش نوعی خاص از خرگوش می پردازد و در طول 10 سال به طور مداوم 15,000 خرگوش در مزارع سعادت آباد پرورش داده می شده. دوستان مراکز خرید بسیار زیبا و شیکی توی این منطقه سعادت آباد هست، مثل مرکز خرید اوپال، مرکز خرید پلاتین که براتون فیلم گرفتم تو ویدیوی قبلی ارسال کردم و مرکز خرید دیدار که دقیقاً کنار هتل اسپیناس پلاس سعادت آباده، همون هتلی که رونالدو وقتی میاد ایران تو اون هتل ساکن میشه. اینجا اینقدر راه رفته بودم خسته شدم، یه کافه برای خودم گرفتم که انرژی بگیرم و دوباره ادامه بدم.
در مورد قیمت ملکم بخوام اینجا براتون توضیح بدم، آپارتمان ها از متری 18 میلیون به بالا شروع میشه، مثلا 20 میلیون هست، 30 میلیون هست، بستگی به متراژ آپارتمان، سال ساختش و اینکه طبقه چندم باشه، آسانسور داشته باشه نداشته باشه، همه اینا تاثیر داره. مثلا یه آپارتمان 130 متر 2 خوابه قیمتش میشه 24 میلیون و بازم بالاتر داریم. خب دیگه رسیدیم به آخر خط، همینجا بنبسته، باید بایستیم. ببینین چقدر راه من اومدم، واقعا لایک نداره. عاشق این هوا شدم. ابرا رو ببینین چقدر خوشگل بود. دوستای عزیزم، امیدوارم از ویدیوی امروز لذت برده باشین. دوستتون دارم و تا ویدیوی دیگر، بدرود.